عنوان ویدیوی امروزی ما هست تنظیمات چینل یوتیوب قدم به قدم در بخش استودیو. این تنظیمات البته تنظیمات است که به طور دفالت و پیش فرض ما آماده می سازیم تا برای اپلود ویدیوها ما ضرورت نداشته باشیم که آنها را دوباره تکمیل کنیم. اگر می خواهید که تنظیمات چینل یوتیوب را در بخش استودیو یاد بگیرین و آماده بسازین برای اپلود ویدیوهای آینده خود، این ویدیو را تا آخر ببینید. مرادی یوتیوب، انتقال تجربه، ارائه فرصت ها. برای تنظیمات چینل یوتیوب در بخش استودیو، اولین کاری که ما میکنیم میریم داخل چینل خود. در بخش استودیو طرف چپتان سیتینگز است، یعنی تنظیمات چینل، بالاش کلیک میکنیم. از جنرال شروع میکنیم. اینجا صرف واحد پول نشان میده که شما میتونید اینجا تغییر بدین، ولی اینجا شما فقط $US بگذارین. چینل، بالای چینل کلیک میکنین. داخل چینل یک چیز شما متوجه باشند دوستان که در هر اپدیت یوتیوب تنظیمات چینل یوتیوب تغییر میکنه. شما اینجا ببینید به تاریخ 7/20/2020 اینجا یک گزینه به نام برندینگ داره که فعلا در 2021 این گزینه نیست. در اینجا این انتقال داده در کاستومایزیشن که شما را حالا فعلا ما در اپدیت 2021 نشان میتونم. اینجا شما ببینید که در اپدیت 2021 بیسیک اینفو است، ادوانس سیتینگز است و فیچر الیجیبیلیتی است. برندینگ در اینجا وجود نداره و قبلا کشور در پایین از کیورد بود و حالا کشور اول میاد بعد از اون کیوردز میاد. هدف ما است که شما نام امو گزینه را مد نظر بگیرین و طبق از امو نام هر گزینه تنظیمات چینل رفتار بکنین. خب اینجا کشور رو انتخاب میکنیم استرالیا و کیوردز. این کدام کیوردز است؟ کیوردز چینل شما میباشه. کیوردز چینل البته فرق میکنه با کیوردز و تگ های یک ویدیو. این مربوط به تمام موضوعات چینل شما میشه. به طور مثال ما چینل مرادی توتوریال براتون نشان میتونم. اینجا میبینید که چینل مرادی توتوریال کیوردز هایی که ما استفاده کردیم در بخش ویندوز، براوزر و اپس است. همینطور شما هم کیوردز و تگ ها را در اینجا استفاده بکنین. کیوردز و تگ هایی که به طور کل درباره چینل شما باشه. خب میرین داخل گزینه ادوانس سیتینگز. در ادوانس سیتینگز در بخش آدینس مخاطبانتان کیها باید باشه. ما اینجا گزینه نو را انتخاب کردیم به خاطر که ویدیوهای من برای اطفال نیست. شما هم این گزینه نو را انتخاب بکنین که به طور دفالت همیشه هر ویدیویی که شما اپلود میکنین گزینه نو به طور اتوماتیک انتخاب شود. به خاطر که اگر شما گزینه نو را انتخاب نکنین و ویدیوی شما مربوط به اطفال نباشه و تصادفی شما یس بگیرین، یعنی که ویدیو شما برای اطفال هم است، در اون صورت مشکلات زیادی در چینل شما با وجود می آید. در این قسمت لینک اکانت است. ایده شما همین طوری که هست میگذارین. اگر کدام اکانت گوگل ادز دارین میتونین که او را هم در چینلتون اضافه بکنین. پایین میین در قسمت اتوماتیک کپشنز. اتوماتیک کپشنز مربوط به ساب تایتل ویدیوهای شما می باشه. این گزینه را شما انتخاب میکنین تا کلمات نامناسب داخل ساب تایتل ویدیوهای شما نبیاید. در پایین است سابسکرایب کاونت. سابسکرایب کاونت اگر این گزینه را شما تیک نزنین تعداد سابسکرایبرهای شما برای بینندگان شما معلوم نمیشه. اگر خواستین که معلوم شوه این گزینه را شما تیک بگذارین. ادورتایزمنت است، ایره شما خالی میگذارین به خاطر از اینکه زمان چینل شما مانیتایز میشه اعلانات در ویدیوهای شما باید بیاید. اگر گزینه را شما تیک بزنین اعلانات در ویدیوهای شما نمیاد، پس ایره خالی بگذارین. پایین میین و در قسمت منیج یوتیوب اکانت بالای شما زمانی که کلیک میکنین در بخش اکانت است، تنظیمات اکانت. ایره یک ویدیو دیگه بعداً بر شما جور میکنم. حالا میایم طرف پایین remove YouTube content. اگر خواستین چینلتون به طور کامل دیلیت بکنین از این گزینه استفاده بکنین. advanced channel setting است. بالای زمانی که شما کلیک میکنین
صرف یک صفحه خالی براتون نشان میده که هیچ چیزی وجود نداره. خب برین داخل فیچرز الیجیبیلیتی در قسمت اپلود کردن ویدیو پلیلیست اینها انیبل است. ایرا شما ببینید که انیبل هست یا نیست. اگر انیبل نبود شما بالا از اینا کلیک میکنین و او را انیبل میسازین. زمانی که شما بالای این تیرک کلیک میکنین همه چیز اینجا باید تک مارک باشه. اگر این تک مارک نیست اینا شما تنظیم بکنین. یه همیشه به طور اتوماتیک خودش انیبل میشه. اینترمدیت فیچرز هست. در این قسمت از 15 دقیقه با بالا شما ویدیو جور کردن نمیتونین، اپلود کردن نمیتونین در چینلتون تا زمانی که شما چینلتون رو وریفای نکنین. زمانی که چینلتون رو وریفای کردین در این قسمت میبینین وریفای فون نمبر، توسط تلفن نمبر چینلتون رو وریفای کردین، تصدیق کردین، شما میتونین که ویدیو از 15 دقیقه بیشتر اپلود بکنین. همچنان کاستم تامنیلز است و لایف استریم است و اپلینگ کانتنت آیدی کلیمز است. اینا همه از اینا را میتونن که مورد استفاده تا قرار بدین و برای از این صرف چینلتون را باید تصدیق بکنین و این انیبل میشه، الیجیبل. با طور مثال ما این را وریفای میکنم. اینجا کشورتان انتخاب کرده تلفن نمبرتان را می نویسین، بالای گیت کد کلیک میکنین، ما کد دریافت کردم، بالای سابمیت کلیک میکنین، چینلتون وریفای میشه. دوباره پس در اینجا که میایین اینجا میبینین که این انیبل شد و از خاکستری به رنگ روشن تبدیل شد و همچنان ادوانس فیچرز شما هم از خاکستری به رنگ روشن تبدیل شد به رنگ سبز روشن. زمانی که این انیبل میشه به رنگ روشن شما داخل ادوانس سیتینگز میایین. قبلا بالای ادوانس چینل سیتینگز که کلیک کرده بودیم فقط یک صفحه خالی نشان داده میشد. زمانی که شما بالای از کلیک میکنین اینجا نوشته است ادوانسد اسوسییتد وبسایت. اگر کدام وبسایت دارین یورل وبسایتتان اینجا میگذارین و بالای اد کلیک میکنین. وبسایتتون لینک میشه با چینل یوتیوبتان. خب این بود فیچرز الیجیبیلیتی. میریم داخل اپلودز. در اپلودز در این قسمت تایتل هست. اگر شما یک تایتل برای تمام ویدیوهایتان دارین شما میتونید که او تایتل در اینجا بگذارین. زمانی که ویدیو شما اپلود میکنین این تایتل به طور اتوماتیک در ویدیوهای شما میآید. و پایین میایم دیسکریپشن. اگر به طور دیفالت شما دیسکریپشن دارین یا در توضیحاتی که برای تمام ویدیوهایتان یک نواخت هست یک بخش از توضیحات درباره تمام ویدیوهایتان او را شما میتونین که در اینجا بگذارین و دوباره شما ضرورت پیدا نکنید که او را بنویسین یا کاپی پیست بکنین. پایین میایم داخل ویزیبیلیتی. وقتی که بالایش کلیک میکنین اینا به طور دیفالت آیا پابلیک باشه، پرایوت باشه یا انلیستد باشه. اینا ما عموما زیادتر خودم انلیستد میگیرم به خاطر از اینکه ویدیو ما اپلود شه و انلیستد اول باشه تا ما او را چک بکنم، ساب تایتلش درست بکنم، بعدا او را ما پابلیک میسازم. در پایین هست تگ برای هر ویدیویی که شما اپلود میکنین. اگر تگ خاص مخصوص دارین که برای تمام ویدیوهای شما کارآمد باشه شما میتونین اینجا بگذارین. در غیر از این میتونین خالی بگذارین. خب میریم طرف ادوانس سیتینگ. داخل ادوانس سیتینگ اول در بخش لایسنس هست که شما استاندارد یوتیوب لایسنس همیشه انتخاب میکنین که همیشه به طور دیفالت بگیره که از پیش شما کدام وقت اشتباه نشه. اگر شما کریتیو کامنز بگیرین دیگه چینل ها میتونه که ویدیوهای شما را کاپی بکنه. پس این استاندارد یوتیوب لایسنس بگذارین که هیچ کس نتونه که ویدیوهای شما را کاپی بکنه. میایم داخل کاتگوری. از این قسمت شما انتخاب میکنین که محتوای تمام ویدیوهای شما مربوط به کدام کاتگوری میشه. ما ایژوکیشن انتخاب میکنم چون این چینل ایژوکیشن هست، آموزشی است. در این قسمت شما زبان انتخاب میکنین. پرشن ایران، افغانستان شما پرشن عمومی رو بگیرین. میم طرف کپشن سرتیفیکیت. کپشن یعنی ساب تایتل یا زیرنویس یک ویدیو. این بسیار مهم است. کپشن سرتیفیکیت چیست؟ کپشن سرتیفیکیت یعنی دلیل آوردن برای کپشن ندادن در ویدیوهای خود. اینجا لیست سرتیفیکیت هاست که از 1 تا 5 سرتیفیکیت وجود داره و شما نظر به ویدیوی خود یکی از این سرتیفیکیت ها را انتخاب میکنین. سوال است که کدام گزینه را باید برای ویدیوهای ما انتخاب کنیم؟ جواب است اگر شما از کپشن برای ویدیوهای خود استفاده میکنید
شما هیچ یک از این گزینه ها را انتخاب نکنید و گزینه نن را بگیرید. جواب دوم است اگر شما از کپشن برای ویدیوهای خود استفاده نمی کنید، شما یکی از این گزینه ها را باید انتخاب کنید. دیگه سوال اینجاست که اگر از کپشن برای ویدیوهای خود استفاده نکنیم، کدام گزینه را باید انتخاب کنیم؟ برای جواب این سوال باید گفت که شما باید همیشه بالای این سه گزینه اولی تمرکز کنید که آیا شما می توانید یکی از این گزینه را انتخاب کنید یا خیر. اگر می دانید که این سه گزینه اولی برای ویدیوهای شما مطابقت نمی کند، شما باید بالای گزینه 4 و 5 تمرکز و انتخاب کنید. در حقیقت در مورد این 5 گزینه نظر به ویدیوی خود باید از خود بپرسید که شما واجد انتخاب کدام گزینه هستید. مثلا نمبر 1 هست که معنایش است محتوای یک ویدیو در تلویزیون آمریکا هیچگاه نشر نشده است. شما باید از خود بپرسید که آیا محتوای ویدیوی من به تلویزیون آمریکا هیچگاه نشر شده است که نشده است؟ لحاظا این گزینه را انتخاب کنید. برای معلومات بیشتر برای انتخاب یک سرتیفیکیت لطفاً در دیسکریپشن این ویدیو رجوع کنید. به طور کامل توضیح دادیم که شما کدام یک از سرتیفیکیت را باید انتخاب کنین در زمانی که شما ویدیو اپلود میکنین و همچنان در زمانی که شما ویدیو اپلود از قبل کرده این. برای ویدیوهای ما گزینه اولی مطابقت میکنه و ما گزینه اولی را انتخاب میکنم. به طور دفالت برای هر ویدیوی میگذارم. پوینتر از این بخش تایتل این دیسکریپشن لنگویج است. در این قسمت 2021 یوتیوب ایره تغییر داده. قبلا اینجا کمیونیتی کانتریبیوشنز بود که در بخش ساب تایتل شما حساب میگرفت و ساب تایتل شما را میتونست که یک نفر دیگه درست بکنه، او را شما آن میگذاشتین. حالا اینجا صرف شما زبان انتخاب میکنین که تایتل و دیسکریپشن شما به کدام زبان باشه. اینجا هم شما مو پرشن هم میگیرین و من این طرف پایین پوینتر از این کامنتس هست. گزینه های کامنت که شما کامنتس بینندگانتان به چی شکل دریافت بکنین. آیا میخواین که کامنت بیخی دیسیبل بکنین که هیچ کس کامنت گذاشته نتونه، یا بعضی الفاظی که داخل کامنتشان است او بلاک شوه؟ در این شکل شما میتونین که انتخاب بکنین و این را به طور آل بگذارین. در پایین است زیر هر ویدیوی شما دکمه لایک و دیسلایک است. اگر شما این را تیکش پاس بکنین، لایک و دیسلایک تعدادش معلوم نمیشه. پس این را ما تیکش میگذاریم به می شکل تا که تعداد از لایک و دیسلایک ما معلوم شود. به این داخل پرمیشن به چی مانا؟ اینجا شما میتونید که یک نفر اینوایت بکنین و اونر چینلتون بسازین که با هم یک جای کار بکنین. کمیونیتی، داخل کمیونیتی در بخش مودریتور اگر یک نفر مقرر بکنین فقط یورل چینل از اون شما اینجا میگذارین. در این قسمت شما اگر کمی ماوزتون حرکت بدین براتون تشریح میکنه که با چی معنا. فقط در لایو چتتون و کدام کامنتی که داخل یکی از ویدیوهایتان هسته اون میتونه که دیلیت بکنه، حذف بکنه. اپروفد یوزرز با چی معنا؟ اپروفد یوزرز یعنی استفاده کنندگان تصدیق شده. یورل چینلشون میگذارین و زمانی که اونا کامنت میگذارن داخل ویدیوهای شما، اگر به اسپم رفتنی باشه به اسپم نمیره، اتوماتیک اپروف میشه. در این قسمت هیدن یوزرز هست. اگر شما کسی را میبینین که ویدیو شما را میبینه و کامنت میگذاره که خوشایند نیست، شما میتونید که یورل چینلشون را میگذارین. اون نفر زمانی که کامنت میگذاره خودش کامنت خودم میبینه ولی کامنتش نه برای شما معلوم میشه و نه برای بینندگان شما. بلاک وردز، در این قسمت الفاظ و یا کلمات را شما استفاده بکنین که زشت باشه. او الفاظ اگر کسی استفاده بکنن در کامنت های ویدیوهای شما با طور اتوماتیک بلاک میشه. در این قسمت بلاک لینکس است. اگر شما این تیک بزنین، کسایی که در وقت کامنت گذاشتن یک لینک هم بگذارن او بلاک میشه. خب حالا میریم در تاب دیفالتس. در تاب دیفالتس درباره کامنتس گفتم. علاوه آل کامنتس میگذارم. اگر آل کامنتس گذاشتن یا مثلا هین شکل مناسب باشه نباشه در مورد بررسی خود قرار میتین یا بخی ایدم مکمل بند میسازین و ایدم ما علاوه آل کامنتس میگذاریم. Messages in your live chat، زمانی که شما لایف میرین آیا چت هایی که مناسب نیست او را شما برای بررسی دان نگه میدارین یا نه؟ اگر خواستین که نگه دارین شما ایره
تیک بزنین. اگر نخواستین ایده شما تیک نزنین. اگریمنت درباره Terms of Services است. شرایط خدمات سایت یوتیوب است که شما میتونید ایده مطالعه بکنین. بالای لینک کلیک بکنین و ایده دربارش میتونه که شما معلومات بگیرین. بالای سیف کلیک میکنین و سلام. خب دوستان، امروز ویدیو امروزی ما به خاتمه میرسه. چینل ما را سابسکرایب بکنین، کامنت بگذارین، هر سوالی که دارین و پیشنهادی که دارین، هر عنوانی که درباره رشد چینل باشه میتونین که کامنت بگذارین. ویدیو میسازم و برایتون نشر میکنم. موفق باشید.